برای هر لحظه ترسیدن، برای ناامیدی تا وقت پوسیدن، برای انفجار و خونهای خواهرامون و زور سربازای دشمن را بوسیدن، برای آوارگی، برای بپولی، برای آرزوی یک خواب معمولی، برای این کشوری که زیر چکمه ها بود، برای تمایل و عشقهای دستوری، برای نگاه های آلوده، برای کوچه ها و ترکش های فرسوده، برای خاکمان و کشته های بیشمارش، برای لذت ها و سفرهای ممنوعه، برای حرف مفت معروف های بی صرفه، برای مادری که گم میشه این لحظه، برای دشمنی که میخنده، برای تو نوشتم برای آینده، برای تو ای دختر همسایه، نزار شود خانه تو مثل ما خرابه، نزار از دست بره سرگذشت آرزوها، نزار که توی خاک جنگ باشه هر ساله، میخوام که ابزاشی با شعار تو خالی، میخوام که بردشی با فرهنگ پوشالی، برای زورگویی کشورگشایی، میخوان که نابود ریشه های ایرانی، برای امنیت، تحصیل، دانایی، برای مرد، وفاداری، آبادی، برای این که به تمدن تو چشم دارن، برای زن، زندگی، آگاهی.